حامد پاشو شیشه رو تمیز کن. چشم پسر، شیشه رو تمیز رو چشم استاد. پاشو میزو تمیز کن پسر. چشم پسر میزو تمیز کن. چشم استاد. یعنی چی؟ چرا من هرچی میگم به این پسره میگی؟ شما به من چقدر حقوق میدی؟ 3 تومن. باریکلا، منم 1.5 به ایشون میدم کارام بکنه. پس به شما هیچ ربطی نداره. پس بیمه‌ش چی؟ من اینجا مسئولیت دارم، نمیشه که. آها بیمه. ببین ما بیمه رو با هم دیگه استفاده میکنیم. بیماریهای خاص واسه منه، سرماخوردگی واسه اینه. موری پاشو این لیوانا بردار بشور. تو اوستای من نیستی با اون صورته، اوستای ما آقا حامده. اوستا میخوای مثل پشه بکنمش رو دیوار؟ باریکلا، به خاطر این حرکت خفن 15,000 تومان پاداش میگیریم ما. کارتو بکن. اوستا عاشقتم. عجب گیری کردیم ما. خدایا خدا بندگارم، میبینی ما چه بدبخت شانزیمه. من با این همه طلبات بایستم اینجا زخم بشورم. والله بگورم الله سنه لعنت لسین. کافه چی؟ یه چه خبر عزیزم؟ قربونت برم، چه خبر؟ خوش می‌گذره. قربونه بچم، خدا رو شکر. بعد سلام. خدمت شما. مرسی عزیزم. بفرمایید. امیدوارم از خوردن این غذا لذت کافی رو برده باشید. آقا من این غذا رو نمیخوام، انگشتتون داخلشون. بوی انگشت عشقتم بود، الان این بغلت بازار در می آوردی یه انگشت دیگه. تو چرت و پرت میگی آقا؟ مسئول اینجا کیه؟ اینجا صاحب نره؟ اینجا صاحب مابله. داداش چی شد آقا؟ بابا سر یه انگشت داره مغلطه. بابا زشت چی؟ بابا اونجا انگشتم رفته تو غذاش. برو کنار ببینم. ببخشید چه مشکلی پیش اومده؟ آقا انگشتش داخل سوپ بود. واقعا از شما پوزش میطلبم. الان میگم که یه سوپ جدید براتون بیارم. باز شما گوسالا چه گندی به بار آوردین. دفعه بعدی بی برو برگشت اینجا با لغت میندازمتون بیرون. فهمیدین یا نه؟ پس من یه دونه موز میخورم. پسرم نخور، تو سال استفراغ بودی. حضرت عباسی اگه به پولش نیاز نداشتم جوری میزدم از وسط قارچ بخوری. راست میگه. جان داداش. الو سلام حامد جان. شما؟ مهدی ام پسر خالت. از پسر خاله فامیل در نمیاد. قطع کن گوشی رو حیوان، به کارت برس. این با کی بود؟ صدای نمیاد. آره دیگه باید اینطوری خودمون رو قانع کنیم تا بهمون فشار نیاد. چیه؟ اونی که میگه ازش فامیل در نمیاد اون با جناقه. پسر خوب، بابای تو با جناق بابای منه. بابام بابات خیری نبرده. منم با تو حال نمیکنم. حالا اگه زری نداره گوشی رو قطع کن، کار دارم. من خرابا چقدر به فکر تو بودم، میخواستم نصف داراییمو بهت بدم. داداش باورت میشه حضرت عباسی الان میخواستم بگیرمت. دلم برات اینقدر شده. داش محمد سلطان خاله خوبه؟ بابا خوبه؟ داداش لوک بفرست، همین الان دارم میام اونجا. عشقی داداش. باش مهدی، میخوایم از اینجا بریم. هر کاری دوست داری بکن. منم برم به حساب این مدیر برسه. مارموسن پسر اصالی زونم. پسر جون زیاد صدا نده. بودو برو سالن جمع کن. بودو ببینم. دیدی با سوپ من چیکار کردم؟ آخرین بار شد. تو روز تولد داریم. چه تولدی؟ پسرم سوپو برای خانم سرو کن. بشین سر جات، بشین. تولدته اینم. چه صحنه هول به هم زنی شد. نه پسرم تو اصال استفراغ نه. اینا رو بشور. ولش کن اونو. اینو بشور. مدیر شهرنده یه چند لحظه میتونم وقت تو بگیرم؟ ها چیه؟ ها چیه؟ مردی که 2000 یه منطقه به احترام من دلاراست میشن. حالا تو هم میگی ها چیه؟ ببین به سر خوب، تیتر اول روزنامه امروز کاغذ باطله فرداست. هوای کارگر با کی کار داشتین؟ با رئیس جدید آشنا شد. داشت حالت خوبه؟ علل حساب واسه ایشون یه نوع توبیخی بنویس تا بفهمه با کی طرفه. سلام. بسر کنه حامد نمیدونی چقدر دلم برات تنگ شده بود. دلم برات تنگ شد. بسر کنه. پسر خاله چه دم و دستگاهی به هم زدی یا دوزی کردی؟ آره دیگه، همون زویی که بابات مال بابامونو خورد تو هم. آقا ولش کن این حرفا رو. گذشته هرچی همش بزنی بیشتر میاد. پسر خاله گفتی گذشته. یادت بچه بودیم میرفتیم تو خرابه. حامد بنال عزیزم بنال. یه دقیقه جدی باش، برو کار مهم باهاتون دارم. حال میکنی پسر خاله رو؟ ببین ماشاءالله خیلی واریا.
آره خیلی. اصلا این مهدی کجا تو کجا؟ اوه اتفاقا یه دونه آبزی داره. تو کجا؟ اون کجا؟ زیر لما پخ. حامد جان من یه سفر کاری برام پیش اومده. باید یه سفر برم تایلند. اینجا رو میخوام به شما بسپرم. پسر خاله ما میدونیم تایلند کسی واسه سفر کاری نمیره، واسه اشغال میره. فدای سرت برو، خیالت راحت باشه. منم اینجا رو واسط میکنم پاتایا که برگشی یه وقت دلتنگ اونجا نشی. بوکات تو نمیری به خوب کسی سپرده کارخونت و اون صورته. سلام، به قفسه بندی وکیلی خوش اومدید. این قسمت مخصوص قفسه هایی هستش که برای فروشگاه ها، هایپرمارکت ها و سوپرمارکت ها استفاده میشه که در ابعاد و رنگ های مد نظر شما برای شما تولید میشه. شما که حضوری تشریف آورده بودید در غیر این صورت میتونید با شماره تماس های 0912 1555 2555 3555 و 4555 ارتباط برقرار کنید. حامد جان همینجوری که داری میبینی همه دارن روال عادی کار خودشونو انجام میدن. کاملا مشخصه. این چه کاری بود آخه انجام دادی؟ محمد آقای لیوان آب بیار. از همین لحظه اخراجی. پسر خاله چی رو اخراج؟ خانم من دمای بدنم اومده بود پایین، سردم بود. اینو ریختیم واقعا گرمم شد. این پاداش باید بدی به خانم محترمی. مرسی محمد جان. این چیه محمد این بلرم کرکدن. پسر خاله اینو اخراج کن دیگه. مثل قدیمات حوالی. اخراج کن دیگه. اخراج کن دیگه. حامد جان داداش. جان داداش. ببین این ماشین برای من خیلی مهمه. خب تمام خاطره های تلخ و شیرینمو با این ماشین دارم. مثل چشات ازش مواظبت میکنی. کورشمش روش یه خط بیفته. من دیر کردم باید برم به پروازم برسم. راستی این لباسم برو عوض کن، یه لباسی در شأن و منزلت اینجا تنت کن رسمی. پسر خاله آتیشش میزنه. برو بسر. پسر خاله بله. برو به سلامت. خدا شاهد تو هیچ وقت آدم نمیشی. آب روشنایی میاره پسر خاله. از بچگی دوست داشتم یه دونه از اینا داشته. درو باز کن، یه کار اداره پیش اومده، ما زود میریم برمیگردیم. شش و پنگزه. یه شمال بریم یاکته. با سرزت تو. بابا این دکمه چیه؟ لیونارد دامت چیه؟ برو گفت سرزت بشین تا شمالم زر نمیزنی. بابا بیا پایین میرم. شمال چیه؟ ماشین مردم امانت. بیا پایین. کاشی در باز میکردی یه دور میزدی میومد حداقل. آشمیدی سلام سلطان. ماشین نمیخوای حراست کارخونه رفیقت بشی؟ حالا بیا بهت توضیح میدم. داستان داره ماشین. لوک کارخونه جدت مبارک. داداشای تبریزی مبارک باشه. خیلی خوش اومدی دفتر نکاشی. میگم آقا مهدی این قیافش اینجوریه داره به خودش مسخره بازی در میاره. داشام خوش اومدین. قدم رو تخم چش من گذاشتین. ولی لااقل دو تاشونو سالم میذاشین. ما اینجا نیاز به کارمند داره. بارون رحمت خداست که همیشه میباره. این تقصیر من و توئه که کاسمون رو برعکس گرفته. هرم. باباش ربطی نداشت سلطان. تا شامه دست خالی اومده بودیم، گفتیم یه چی گفته باشه. حالا بریم داخل، کلی کار داریم. بفرمایید. یکم این برتر. بابا اونجا نکه. آها ولکن بیاد. تمام. بری سر کارتون. برو بینم. همه رفتن کسی دورو برم نیست، چنین بیکس شدن. خب برای شروع آقایون بشین پاشو میرن به خانوما میشمرن. به خاطر اینکه انرژی خانوما هم نیفته 100 تومن به خانوما پاداش میدیم و اونم از حقوق آقایون کم میشه و به آقایون تعلق داده میشه. آقایون مشکلی ندارن یاتی؟ آهان. به خاطر اینکه یاتی 300 تومن از حقوقتون کم میکنم تا بفهمین با کی طرفین. حالا آقایون مشکل دارن؟ بیا. حتما باید زور بالا سرشون باشه.
خانوما بشمارن. 1 2 درست برو. عشقم برو تو سیف داداش، برو تو سیف. من یه دونه موز با دستتو بندازی موز بخوره. بوی بچه چیکار داری؟ داداش دورت بجرم، بچه‌ست یا میمونه؟ ما خانوادگی موز ندیده ایم. داش مهدی دورت بجرم، فقط حواست باشه عدد تکراری ندی. اینا کد رهگیریشون از روی اینا میخوایم بشناسیمشون. بگو چشه؟ بدو شماره 27 بیا برای ببینم. بدو داری شماره 88 بیا بده ببینم. 84 بیا بگی ببینم. بدو. بسم الله الرحمن الرحیم. اولین جلسه کاریمون رو شروع میکنیم. بنده مثل تمام مسئولین اومدم اینجا که بخورم. اومدیم اینجا که کار شما رو رونق بدیم و تو کارتون پیشرفت کنین. آقا فرد تو جامعه مثل شخص تو اجتماعه. من دارم چرت و پرت میگم، خودم نفهمیدم چی میگم. واسه ضرب میدین الکی. آقا ما از الان وارد یه رکود اقتصادی شدیم. آقا ما همیشه که حقوقمون رو سر وقت میگیریم. فروش شرکت هم که به شدت عالیه. یعنی چی؟ شما خفه شو بشین سر جا. بفرمایید. ببخشید منم همین سوالو داشتم. خیلی سوال قشنگی پرسی. این سوال جواب دادن داره. مشکل نداشتیم که مال دیروز بود خانم. من از امروز اومدم سر کار. از امروز به بعد کلید دست منه. ببخشید قرار ما وارد یه رکود اقتصادی خوفناکی بشیم. رکود اقتصادی یعنی چی؟ سوال پهنی پرسیدن، من این سوالو میسپارم گردن داداش بزرگم آقا مهدی تبریزی. جواب شما رو بده. بفرمایید. بله خواهش میکنم. والا کود اقتصادی از ساعت چند اینجا این؟ از ساعت 7 صبح. چند؟ 7 صبح. از ساعت 9 اینجا چیکار میکنین؟ آقا از ساعت 7. ساعت 10؟ آقا ساعت 7. بله من جواب این مسئله رو میسپارم به خانم متشخص و اقتصاددانم. شمسی جون بفرمایید. والا سلام، چطورین؟ خوبین؟ چه خبر؟ رکود اقتصادی میدونید چیه؟ به نظر من اگه بتونی پدر شوهر مادر شوهر و خواهر شوهر خودتو به مدت 1 سال به خودت ناراضی نگه داری، میشه رکورد اقتصادی. چه ربطی داشت؟ زن گرفتی؟ ربطشو شب بهت در میارم. صبر کن. خفه شو پسرم. تو بگو. تفکرات تو ناشی از یه سری تزلزلات اجتماعی که توسط یک ذهنی رالیست در جامعه فراانترنالیست به یک مسیر اگزیستانسیالیسمی به تو القا شده. درسته هیچ ربطی نداشت، ولی به خاطر این حرکتت 50 تومن بهت پاداش میدم که حرفای گلم به سلم یه موز بردار. 2 تا موز بده بهش. 2 تا موز بردار. ببخشید اگه فعالیتمون زیاد باشه و فروش بیشتر داشته باشیم پاداش هم داریم؟ از این زیب به اون زیبه. یعنی چی؟ یعنی از حقوق آقایون کم میشه به حقوق خانوما اضافه میشه. رو ما هم تاثیر نداره. البته شما کارم نکنین به شما پاداش میدیم. ما این آقایون که این پشت وایسادن کیان؟ به چه دردی میخورن؟ شیطان. این آقایون اومدن از شما در مقابل گرگ‌های آدمخوار محافظت کنن. اومدن که اینجا رو برای اینا جهنم کنن. داش مهدی خودت سلطان توضیح بده. هیچ موقع از کسی نپرس چرا دروغ میگی. چه ربطی داشت؟ چه دیگه؟ داش مهدی این ربطشو به داشمون نشون بده. این عاشق این گانه کردن شما 51 توف به. آقا همین که 4 ستون بدنتون سالمه برین خداتون رو شکر کنین. الکی هم ادای حال بدا رو در نیارین زون دلا. حالا واسه سوال آخرم شده یکی یه سوالی بپرسه ما جمع کنیم بریم دنبال کار زندگی. خانم شما بفرمایید. من سوال خاصی ندارم، فقط اگر امکان داره من زودتر برم. چرا نمیشه قربونت برم، مثلا خودم میبرم میرسونمت. اوی ما چه ماشین نداریم. میبرم. به قفسه بندی وکیلی خوش اومدید. این قفسه‌های صنعتیمون خوراک سوله است. از 2 متر ارتفاع داره تا 12 متر. هر طبقه‌ش هم 1 تن تا 3 تن بس تحمل میکنه. اینا که نوع کار کردنش هم بخواید قیمت مناسب داریم. شما که حضوری اومدید اگه تلفنی خواستید 0912 1700 1800 پاسخگو کنیم. برداشتم شیشه های ماشین دودی کردم کسی از بیرون ما رو نبینه. حالا خودمونیم ما با این ماشینه که بخوام بیام خواستگاریت بابات داداشت کل خاندان دله رو میگن. هر چی میخوای همین الان بگو واسه فراهم کنه. چیزی نمیخوام، فقط
میشه با این ماشین یه دور بزنم؟ خفه شو با زرت و پرت نکن، درسته هبلم ولی با هی دو چشم نه هی تیمی. وای بدبخت شدم. کی زد؟ بیا باید بیا باید بدبخت که هوشه باباش تو زدی؟ با مال مردم میری زت بازی؟ باید اش بازی کنی؟ باباش تقصیر توه. بابا خر رو نمیتونی بزنی، چرا پالو رو میزنی؟ چرا گل به خودی میزنی؟ ایوه آمد جون من برم، شمسی گفته بریم پیکنیک بیرون. بدبخت که بریم من به سرخالم چی بگم؟ ایوه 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 تا به سرخالم این ماشین برای من خیلی مهمه. تمام خاطره های تلخ و شیرینمو با این ماشین دارم. مثل چشات ازش مواظبت میکنی. کورشه بجنم ای بابا بازم زدن. کی بود؟ آمه منم حل برو، دیرم شده برو دیگه. ایوه ایوه من نمیدونم تو داداش منی یا دشمن من. بابا آمه فکر نکن بهش، درست میشه. چطوری درست میشه؟ ما میبریم پیش علی سجدست و ولی شره، یه روزه جمع میکنم برامون. بابا حالا بیرنگ در میاره؟ همیشه گل میده ولی نمیتونه. تو پولشو داری یا من؟ حامد درست میشه دیگه. حرفه از اینجا بیرون نمیره، فقط ما 4 تا میدونیم. خب تا یه خاکی به سرم بکن. ما یه فکر بک به ذهنم رسید. چه فکری؟ ما میتونیم محوطه اینجا پول در بیاریم کوکا. چطوری اون وقت؟ ما یه رفیق دارم کارگردان هالیوود و بالیووده. این داره یه فیلمی میسازه، احتیاج به یه لوکیشن خفن داره، خوب پولی هم میده کوکا. یه روزم بیشتر وقت اونو نمیگیره. بدو بدم بیا چیکار میکنه؟ حالا چقدر میده؟ 5 تا 10 میلیون به ما پول میده. 5 تا 10 میلیون تومن کوکا. تو داداش من. داداش. خب کارمنده خوب شمسی، میخوام یه سال ازتون بپرسم ببینم کدوم میتونید به من جواب خوب بدید. 3 تا ملاک اصلی به ازدواج داریم. اولیش کی میدونه چیه؟ بگو ببینم. وفاداری؟ وفاداری. ریدم بهت. وفاداری پوله. بنابا اولی به خودش رید. خب حالا اینو به من بگید ببینیم ملاک دوم به ازدواج چیه؟ کی میدونه؟ اخلاقه؟ مهدی برادر حامد. دومی هم به خودش رید. پوله. خب کی میدونه سومین و مهمترین ملاک ازدواج چیه؟ خانواده؟ اشتباه کردی، بازم پوله. سخت در اشتباهین، همتون سخت در اشتباهین. شمسی جون ملاک شما چی بود برای ازدواج؟ خب ملاک من برای ازدواج خیلی فرق میکنه با شما دنبال توسی بازی و اینجور چیزایی، ولی من بوی دهنش، بوی زیر بغلش، موهای زیر بغلش، اینا برام خیلی مهمه. دوست دارم اینا رو، بو میده از عشق میکنم. این سیبیلاش هست بلنده، ماست میکنه، آبخوریاش اینجوری سفید میشه، عشق میکنم. چیندیش زیر برو چاپاق بکش. همیشه اینو یادتون باشه، بوی عرق یک مرد بهتر از بوی اتخلون یک نامرده. Umut gökyüzünde parlar Ruhun kanlandıkça gözlerinden damlar وای ببینم چی داری از من تعریف میکنی عشقم. من همیشه و همه جا به فکرتم. سکسی بیل من. قربونت بچم. باریکلا آفرین. به خدا لیاقت شما یک هفته مرخصی با حقوقه، اما دلم نمیاد شما رو نبینم. به خاطر همین نفر 473,000 تومان پاداش میدم. اول تو نمیری دیروز تو یکی از دعوامون 60-3 بودیم، زدیم با خاک یکسان کردیم. کوکو همه 60 نفر رو زدیم. داشی انتظارش با یه تیر چیکار میکردی؟ بابا تفنگم داشتیم ما اون صورتاتون؟ اصلا خفن ترین درگیری چی بوده ها؟ آها ما یکی از کوچیکترین درگیریام که دیروز رخ داد اصلا روم نمیشه اینجا عنوانش کنم. کوکا 400 نفر چپم بودن، یه استادیوم آزادی راستم زدم، همه رو اره کردم. کوکا نذاش شما تا یه خار رو صورتم بیفته. اینی هم که میبینید که مادرزادیه مگه نه صورت؟ تکرارش هم هر شب ساعت 1 میتونید در شبکه 4 ببینید. همه اونایی هم که خوردن من بودم. اگه خالی بندی اساتید تموم شده بچه‌ها برگردن سر کارشون. دوستان شما به خاطر اینکه پای خالی بندی اساتید نشستین نفری 472,500 تومان از حقوقتون کسب و به حقوق خواهران اضافه میشه. باشه حامد بیرون کارت دارن داداش. بریم ببینیم.
به قفسه بندی وکیلی خوش اومدین. این قفس‌ها قفس‌های صنعتی سبک هستن. ارتفاع 2.5 3 و طولشون 1.5 2 هستش. تحمل بارشون هم 200 الی 400 کیلوگرم هستش در رنگ‌های مختلف. شما که حضوری تشریف آوردین برای سفارش‌های غیر حضوری هم به شماره 0912 و 1800 تماس بگیرید. سکوت لطفاً. صدا دوربین حرکت. برداشت 46. بله پدر، خودتون صحبت می‌کنید. خدا خانم مهندس ببخشید. جانم. واقعیتش یه حرفی تو دلمه، یه چند وقت هست نمیدونم بزنم بهتون نزنم بهتون. میخوام بزنم ولی روم نمیشه. آقا رضا راحت باشید، شما مثل برادر بزرگ بنده هستی. نه برادر که نه، من راستش من دوستتون دارم، عاشقتون شدم. وقتی میای تو محوطه کارخونه قدم میزنید احساس میکنم چشام به چشاتون گره میخوره. شاید فکر کنید به خاطر پولتونه یا اینکه شما دختر صاحب کارخونه اید، ولی من خودتون رو به خاطر خودتون میخوام. اینم بگم اون چیزی که شما دنبالش هستی تو من هست. چی؟ مردونگی جنم. ای زرد. اوه چه گوخوری ها. کارگر داره از دختر صاحب کارخونه خواستگاری میکنه. درسته که میگن عرق کارگر تا خوش نشده باید پولشو داد، ولی این خانم مهندس توسش هم دست این نمیده. کات آقا کات، چه خبره دارید میخندید؟ بابا فیلم برداری نمیبینید؟ چشم، ولی فکر کنم دارن اشتباه بازی میکنن، چون فیلم نامتون احتمالا مشکل داشته باشه. چی اینو نوشته؟ آقا به تو چه؟ تو چی کاره حسنی؟ نور رفت بچه ها بگیریم. خانم از شما. آقا رضا من رو حرف پدرم حرف نمیزنم، شما با خانواده تشریف بیارید با پدر صحبت کنید. خوشتر چطور میتونه به خودش ممکن باشه دختر صاحب کارخونه بیاد از یک کارگر به خودش خواستگاری کنه؟ مگه داریم؟ بابا دختر باید قوی باشه، محکم باشه. دخترم دخترای قدیم. آقای کارگردان ریدی ها. من تو جونم بیا بریم خودمون بازی کنیم. اینا ریدم. بیا. چی؟ خودمون بازی کنیم؟ بفرمایید بیرون بابا، ما درسشو خوندیم، زحمت کشیدیم، شما اومدید 4 تا از رفیقاتون بهتون میخندن فکر کردید بازیگرید. بفرمایید بیرون. بابا حالا یه دقیقه وایس الکی بازی کنن جمع کنیم بریم دیگه. بابا چیو بازی؟ بیا بفرما. پشت پرده کثیف سینما که میگن همینا، 4 تا آدم کر کثیف این پشتن. بگو هر کاری دوست دارم بکنن. فقط سریع‌تر. جهنم شو نوازیگر. برگرد عشقم. منم بازی کنم. تو نمیخواد. من اینجا از ننت میخوام خواستگاری کنم. اون موقع که تو نبودی مردم چیکار کنی؟ برو. بنز. جسینم با خودت ببر پسرم. منتظر چی دیگه بازی کنی؟ آقای کارگردان 3 2 1 بگو بعد. 3 2 1. بیا. به همه میگفتی 3 حرکت پخ بسور. به ما رسید. چه گیری کردیم ما. صدا دوربین حرکت. گفتیم باقا سشتم را من دستشتم یعنی ریدیم سختم داغا سشتم را من دستشتم یعنی ریدیم. کات آقا کات، این چه چرت و پرتایی دارید میگید؟ داداش همین دمت کم تاثیرگذار بود. بابا شما دیگه شوره شده. من چیکار کنم اینا برن ها؟ چیکار کنم شما برید ها؟ داداش اوکی دیم با من هماهنگ شد. چی هماهنگ شده؟ آقا تهیه کننده و سرمایه گذار کار بزن به نام من، بزن تو کار بره. چی میگی ها؟ چی میگی تو؟ چی میگی چیه؟ ای قرار نبود 5 میلیون به من پول بدی، نمیخواد بدی. 4 میلیون و 500 بزن، اسم منو بزن تهیه کننده، داش و زندهاش هم مفت بازی کنن. زر نزن بابا زپرتی. این کیه با این لباساش؟ با این با کی بود؟ ها؟ پول در نمیاد. همش تقصیر توه. خدایا من کلی دنیا موز خواستم فقط. تا اینجا هم که نه شما یه فکر دیگه زده بسارید. چند تا جوونه امشب اینجا میخوام مهمونی بگیرم. کوکا هم خودمو یه اشتغالی میکنیم، همین که یه پولی به دست بیاری 20 صاحبتو نمیری تعمیرش میکنی. خدا بینم. بیا.
حالا چقدر توش پول هست؟ امنه اوکیه؟ با خیالت راحت امنه. چقدر پول میدن؟ 5 تا 10 تومن میدم. با تو این با 5 تا 10 تومنت ما رو سرویس کردی. نه اینکه این صافکاره با اون صورتش گفت خرج این ماشین 5 تا 10 میلیون تومنه. موری داستان نشه امنه. کوکا پی وی سرجم با خودمون کلا بشن 10 نفر. حل کوکا؟ داداش کجا مونده بابا؟ همه مهمونا اومدن زشته بابا. بیاین دیگه. خداحافظ. سلام. سلام خانم، خیلی خوش. سینگل هستین دیگه؟ منتظر نامزدامون. این ریلی گم چی بفرمایید تو. به اندازه حواست کجاست؟ اونقدر نگاه میکنی مهمون مردم شر میشه. به مهمونای خودمون حواست باشه. چشم راستی مامان بابام کجان؟ بابات با زنداداش پاشودن رفتن آرایشگاه خوشگل کنه. بیا برو تو. خدا یعنی پدر جان لوکو اشتباه اومدی ها. خونه سالمندان 4 تا کوچه پایین‌تره. آقا اومدی مهمونی ها. خواهر من اگه پدرزانتونم نمی آوردین ما شما رو راه میدادیم. این پیرمردو چرا با این سن و سال کشوندی تا اینجا؟ با بزرگ چیه؟ عشقمه. گردنی شد. عروس مادر This is a man's world. This is a man's world. But I won't need nothing, but I'm a woman, I'm a girl. You see, من اینجا پارتی گرفتم. قرصای نتیجه شما جواب میده. این کیه؟ سلام، خیلی خوش اومدید. داماد هستم. از خانواده عروس هستید درسته؟ نه من صاحب ببخشید من صاحب اینجا. صاحب اینجا کیه؟ شما. کی اینجا مهمونی میگیره؟ شما. کی اینجا جنس میده شما؟ کی صاحب اینجا؟ والا الان گبرای بیزرم همه 2 طبقه شده. من برای خانومم نتونسته بودم عروسی بگیرم. گفتم با مراسم شما یه چیش کنیم. بابا ماز میخوری؟ جرس. پسرم 2 تا هم هایپ برمی داشتی. بابا هایپ هم برداشتم. ایشون بچه شماست آقا؟ این بچه نیست، این خرچه است. چطور ممکنه؟ خودش 20 سالشه. من 20 ساله چی دستم تنگ بود نتونستم برای عشق عروسی بگیرم. چقدر سخت میگیری شما؟ چند نفر شما؟ 12 نفر. 12 تا تو واتساپ هم میتونستی گروه خانوادگی بزنید. کل مجلستون رو ما جمع کردیم. 150 تا مهمون دیگه چیزی نیستش. یه شام می‌خوایم بدین. پسرم شام چی می‌خوای؟ چلو گردن می‌خوریم. بابا چلو گردن چیه؟ چلو گردن چیه؟ اسباب بازیه. غذاست دیگه. قفقازی هم سفارش بده. بابا قفقازی چیه؟ اینو دیگه منم نمیدونم چه برسه پدره. بسه بابا دیوونه خونه راه انداختی اینجا. اینجا قفسه بندی وکیلی انواع قفسه‌های موجود در اینجا قفسه راک صنعتی، قفسه پیچ و مهره‌ای و بالکن پیچ و مهره‌ای هستش که در ابعاد مختلف موجود هستن. قفسه‌های فروشگاهمون هم که همه مدل موجوده. اینا رو که من میدونم. اونی که نمیتونه بیاد اینجا باید چیکار کنه؟ ما ارسال به کل کشور هم داریم که میتونم با شماره‌های 0912 1555 2555 3555 و 4555 تماس بگیرن. لامصب من که مدیر عامل اینجام دوست دارم من خودم خرید کنم. چه برسه به اونایی که دارن این کلیپو میبینن. اما بابا کارت دارم رو بگیر.
خیار میخوریم؟ ما نمیده خب برو الان میام. بیا برستی. ولی بابا اصلا ریدم تو امشب، ریدم تو این عروسی. چه عروسیه به من گرفتی؟ بابا گوه نخور، با مال مردم داریم اشغال میکنیم، زرزر میکنی. داداش چی شده؟ این چرا داده چی گذاشتی؟ یه موزیک بذار در حد و شهر مهمونه من باشه. بذار شارژش کن. شارژ کن متر کن. بابا خراب کرد عروسیمونو. زن داداش خیالت رد امشب و باست میکنم گلستون. داشته باش سهره رو. حلال ارسون، حلال ارسون. پسر این در بیار بینم. چیکار داری میکنی؟ موزیک قشنگ چی داری؟ برو مر. الان رئیسم و همه جلوم خم شدن هم چون ما خفنا اینجا شدیم جمع دوره هم بیا اینجا کارو صفر بچسب پس گل من حامد تبریزی اومده باز رپ کنه بعد اسمم حامد گای شر رو آروم جنسم نابه اونم به شرط چاقو اینجا رئیس منم بنا رو بچه آروم هر تا میرم همیشه کنارم چند تا خانوم کل ایران منو میشناسه عشق رفاقا اول نیستم فقط عشقشو دارم زن خرو داره نمیکشه از دن خجالت میگه شوگر ددیم اونم اصل سالا خیلی تو نرو چون من آسه میام ولی با یه چاقو و یه راسته میام میدونی حرفام همه راسته ها باز تو اصلا تو باغ نیستی توی باغچه داشت همه اینا رو من یه تنه ساختم بچه پایین نمیده باخ نه تو رو نمیزنم آخه میکنم مات ولی بیا پیش خودم اگه بعد تو خواستم یه سر اهل اولا من شر نمیکنم راستش من روزی 2 تا بچه میخورم میگی بسته حامد ولی بسته میکنم اصلا چرا ساعت 9 اینا رو جمع نمیکنم دیگه شر نمیدونی ملوسی آخه انقدر آتیشی شدی تو بپا نسوزی خودت این همه تی رو حواسی تی معلوم نی خوبه تو این هیرو ویری آقا میخواد عروسی کنه رخ نگیر دادا بیا پولت با ما نفهمیدم شکر ددی یا شوگر بابا اصلا پیش خودم وایسا بیا سودت با ما منو دیدی شدم افتخار روزت دادا اصلا همه جمع کنی میخوام پهن کنم روز اول اینجا رو بردم رو هوا شدم رئیس و انتقام دادم بعد تلفات واسه خط به این بحثم همه بلند صلوات پسر جان کی ریدی رو سر صورتت؟ چی؟ کی ریده رو سر صورتت؟ یعنی چی کلیده؟ او عموت سفیدت خجالت میکنه عمو جان تو سر میدونی کلیده تو سر صورتش 3 مرحله الان به توضیح میدم مرحله اول 2 تا کام بگی نگه عمو جان نگه خوبه کوکا مخابره شارژش کنم شارژش کنم عمو جان مرحله دوم برو بالا برو بالا مرحله سوم ببین این عمو جان بور بشوره ببر الان میفهمی کی رو سر صورته چرا کم داشتی دیارش خوره چشو افغانی دیارش خوره بستی جه دیارش خوره خانم جوان بیا شوگرت برو بیا خانم بیا اصاره شوگره بگیر خندید و رفت حالا چی بپوشم؟ خیلی یه هویی شد اصلا وقت آرایشگاه هم نگرفتم عزیز جونی به نظرم اون دکولته صورتیه بپوش شوگر صورتی دوست داشت صورت خیلی زایه است باید مشکی بپوشم مشکی ندارم این جنازه رو سری بردارین از اینجا ببریم بیرون جنازه چیه؟ عشقمه عشقت کیه؟ بهروز عشق منه ها هیچ کسی جز من نداره حالا مراسمشو کجا بگیرم تو رو خدا بذار اینجا بگیرم هیچ خانم اینجا فقط جشن و عشق و حاله آقا اصلا شوخون نداره اینجا مراسم ختم بگیرین از ارثش 20 میلیون بهت میدم فقط همینجا بگیر حامد جون ثواب داره به خاطر ثوابش هم چی داره همه میدونه همه منو به خاطر کار نیک میشناسه فقط به خاطر ثوابش پول واسه مهم نیست میگیره اوکی الهی بمیرم چقدر ناکام رفت ناکام نرم یه سکه حبس گرفت بلند بگو لا اله الا الله رفیق با مرام من کجای دنیایی
بدون تو برای بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و ادب و احترام دارم خدمت حضار گرانبر. در ابتدای هم باید تشکر ویژه بکنم از مجموعه قفسه بندی وکیلی به مدیریت آقای مهدی وکیلی که ما را در این راه همراهی کردن. یه تاج گل بزرگی آوردن که از در تو نیامد. اگه میخوای قفسه بگیری به کل ایران هم ارسال داره. با شماره تماس 0912555 2555 3555 4555 و خطرون دیگه قفسه بندیه. اونی که تا به سحر بیدار بود مادر بود آره نرخر بود. چی مادر بود؟ من دیشب یه مجلس دعوت بودم اونجا مادر بله اونی که شب به سحر بیدار بود شجر بود دل شده یه کاسه خون به لبم داغ جنون به کنار نمره 20 گلاسو به در نور جوازو دختر خوشگل شهر بریا اون که جای تو قصه آسو موهای یک کم شیطون دلای خیلی پریشون عشق درمون عشق مهمون. آقای محترم عشقم مرده حرمت نگهدار. تو اگه حرمت حالت بود اینقدر به خودت نمیمالیده. جونم براتون بگه مرد نازنینی بود. آقا نه اهل دختربازی بود، نه اهل دود بود، نه اهل تلخ بود. چیه؟ ولی هوای دختر خانمای جوانو خیلی داشت با اون صورتش. این بزرگوار یه شعار خاصی داشت میگفت من شاخ نیستم ولی شاخ میشکانم. عجب بالا و پایین داره دنیا، عجب این روزگار در سرد با ما. قله‌ای که خدا بیامرز تپه نریده تو هیچ گله‌ای نذاش بمونه. 20 دقیقه بعد از اینکه خاکت میکنن سر سفره به فکر اینن که نوشابه زرد بخورن یا مشکی، پس به خاطر حرف مردم زندگی نکن. از گیرو چه غمگین موهای خفه شو بابا، من تا همه مراسم ها دوغ میخورم. مسخره شو در آورد. بابا مرحوم نه تنها روحش شاد شد، مراسمش هم خدا بیامرز خیلی شاد شد. میخوام یه چیزی بهت بگم جنبشو داری به تمکسر جانت هیچ وقت با ماشین مردم نری سر قرار. خدایی نکرده تصادف کنی تا آخر عمرت بدبخت. یه چیزی میگم در رد گله اذیت میشم بس که چشم خوشگله. یه چیزی میگم یه چیزی میشنوی مامان میگانی میشنوی یه چیزی میگم بهت شاید نکنی باورش ولی من مست چشات شدم تا این آخرش. یه چیزی بهت بگم بخندی هر کی پشت حرف بزنه من میگم چیزی نمیگم چیزی نمیگم ندم پیشون نیستم چی بگم چی نوشته برام؟ ای وای یعنی چی مسخره‌شو در آوردی؟ مراسم خزمی و کنسرت پولم بدی میخوام برم. پولم؟ چقدر پول دادی؟ کلا 5 تا بیانیه داده بودی دیگه. داداش پولشو بری صورتش بزنه به سکینم. باشید زن کنیم بریم بیرون. حامد راستیتش 555 تومنش مونده. تو که جایی نرفتی، اینو کجا خرج کردی؟ شمسی رو فرستادم بره 6 ماه هست. چیش میش چی؟ من پول اینو از کجا بیارم بدم؟ بکن تو سر صورتش. حالیت میکنم. اکبر اصغر اکبر اصغر مهدی مسعود برسه. خدا برسه به دادت
خدا برسم به دادت کاری سرت بیارم اسمت بره عیادت تا تو باشی برای من دیگه حسرت نیاری پارو اصاب منو ای مرد من رفیق من سنگ صبور غم هام به دیدنم بیا که خیلی تنهام هیچکی نمیاد داغ تو نبینم ما مردم تو نگران باشی کوکا تهش ماشین خودمو میارم ایزارم جاش کوکا. بابا حامد ول کن دیگه، همه چی درست میشه. خدا چی درست میشه؟ تا آخر عمرم هم کار کنم هیچ چی درست نمیشه. کاش مهدی تا کی باید حسرت بچهای بالا شهر رو بخورم؟ آقا چرا باید دغدغه من این باشه 5 روز سگ دو بزنم تا پول صافکاری ماشین رو به دست بیارم؟ ما کی میخوایم یه زندگی سالم داشته باشیم؟ اصلا ما از زندگی چی خواستیم به جز یه شادی و دلخوشی و آرامش واسه ننه بابامون؟ داش مهدی شده 30 سالمون و هیچی نداریم و هشتمون گروه نوعمونه. اصلا الان اگه کل دنیا رو به من بدن مگه لذت 20 سالگی رو داره؟ همین مهدی ما 20 ساله نتونسته یه عروسی واسه خودش بگیره. همین پسرش عقده شده مز خوردن که واسه خیلیا خنده داره. همین مرتضی عقده بچگیاشو داره، هی میگه لامبورگینی دارم کشتی دارم. کوکا ولی ما 6 تا لامبورگینی دارم با مرتضی خفه شو زر نزن. طرف تو یه شب 20 میلیون داره کوکائین میزنه ولی ما رو هم رفته نتونستیم 10 میلیون جمع کنیم تا این ماشین رو درست کنیم. آقا بالاتر از سیاهی که رنگی نیست، اصلا حبسشو میکشم. داش حامد واسه حبسش رو ما هم حساب کن. داش حامد پسر خالت اومده. داش حامد جلوشو بگیریم نذاریم بیا تو. داش مهدی ملک برای خودشه، چطوری جلوشو بگیریم؟ بذارین خودم حلش میکنم. سلام پسر خاله، چکریم. پسر خاله الان چرا اومدی؟ ناراحتی تا برگردم. نه دورت بگیرم، قرار بود 10 روز بعد برگردی آخه. شکر خدا کارام زود راه افتاد، منم زود برگشتم دیگه. خب بیا بریم توی آب میوه چیزی بخور. نه مرسی، من دیر کردم، باید برم تا جای کار دارم. خب بیا برات استم میگیرم برو. قربونت برم، من حسابی دلم برای پسرم تنگ شده، باید برم سوار ماشین. پسرت خوابه، بیا بریم یه چای چیزی بخوریم. چرا میگی بابا ول کن، چرا نه من به پسر خالم چی بگم؟ ایوا خدا وکیلی درستش میکنم، من مقصر من نبودم. پسر خاله چیه درست میکنی؟ جونم به این پسر خوشگلم. اوکی اوکی ردیفه ها. پسر خاله معلومه حسابی خسته ای ها، برو یه استراحت کن، برگردم میخوام مسئولیت اینجا رو بهت بدم.